این منار جنبون هم به هر حال حالا با توجه به شرایط خاصی که داره و تکان و ارتعاشات خاص داره. خب این منار جنبونه، داریم میریم بالا. خب الان میخوایم منار جنبون رو تکون بدیم. آقای سامان کم زوم کنم بهش. ماشاءالله میگه شما بلد نیستیم به واقع. من چرا؟ کمی بلدم. جلیقه‌ای که امروز بهشون از سارا تو چیز. شوهرم که سربازی بود خدمت میکه نوشته بودم زردم ز فراق و زعفرونم ز فراق همچون گل سرخ به موج خونم ز فراق. قدیم کارشون این گیوه چینی بوده، کاربافی بوده. این دروازه سنگی هست و معروف به دروازه سنگی و برج. خونه قدیمی هست که مال یه معمار معروف منطقه ندوشن میده به اسم مولا ابوالهادی. آیه رحیمیان قفل اینا کلیدش بیارید. آنان که خاک را به نظر کیمیا کنند گیوه میکردم میبردم یاز گیوه میرفختم و هرچی بخواستم میسوندم میامد. این هشتی نوسیمی البته. آقا این هشتی ورودی هست. این نقش و نگاران مال خودشه؟ بله من خود این از حتی ثابت فرد. اینجا ندوشن در استان یزد، شهر تاریخی که تاریخ مکتوبش از دوره ساسانیان به جا مونده. بافت قدیمی بسیار زیادی داره که بعد از دوره صفوی آثارش اینجا میتونیم ببینیم. مثل پشت سر من که میبینید آثاریه که از دوره صفوی و از دوره قاجار به جا مونده و آب قناتی که الان صداشو میشنوید در ویدیو از قنات‌های به جا مونده از هزار ساله، در واقع از بیش از 1000 ساله که از شهر داره میگذره و کشاورزی اینجا کشاورزی باقی دارن و جدیداً زعفرون و زرشک هم میکارن. خانه‌های بسیار زیبای تاریخی، قلعه سفیده و قلعه‌های دیدبانی، اینها آثاری هستن که در شهر ندوشن وجود داره. از مفاخر ندوشن دکتر محمد اسلامی ندوشن، تاریخ شناس، ایران شناس هستن که البته در قید حیات نیستن. ایشون تحقیقات جامعی درباره ندوشن و کل ایران کردن که زادگاه ایشون اینجاست. خانه و باقی ازشون باقی مونده که اگه بتونیم هماهنگ کنیم میریم میبینیم. درود بر شما. اکنون جلوی یکی از خونه‌های قدیمی ندوشن هستیم، مربوط به دوره صفویه. ببینید این در چوبی که از همون فکر کنم 400 سال پیش باقی مونده، اینها جدید کار شده ولی این همون قدیمیه. بریم داخل ببینیم. سابات و تاقای هشتی و حیات مرکزی و در پنجره‌های ارسی و مشبک کاری شده اگه ببینید بسیار زیباست. ببینید یک نمونه ای از خونه‌های دوره صفوی. البته این بادگیرا رو بگیر. این بادگیرا تقریبا مثل دوره قجر بازسازی شده ولی عمده بنا صفویه هست و گردشگران میتونن بازدید کنن و اینجا حتی اسکان داشته باشن. آقا درود بر شما. سلام علیکم. درود بر شما. آقای رحیمیان چطوری؟ حالت شما خوبه یا نه؟ خیلی خوش اومدید. سلامت ان شاء الله. سلامت باشید. خوش آمدید. حالتون خوب است ان شاء الله. خوش آمدید. خیلی خوش اومدید. ما که خدمت آقای رحیمیان ارادت. آقای رحیمیان معرفی
آی بابایی هستن کارشناس میراث فرهنگی و چه عالی. فعال گردشگری میدوشن. بسیار عالی. بس ما یه کارشناس میراث هم همراهمون. بله بله. چقدر خوب، بسیار عالی. خوب هستین آقای بابایی؟ قربان شما. حالتون چقدر زیباست اینجا. این الان گذر چی بهش میگن؟ این بر گذر فرداب بهش میگن، به اصطلاح محلی میگن پردوک، ولی در اصل حالا کتابیش میگن فرداب. فرداب. این مسیر جو آبی بوده که میرفته به یه محله و الان خب برای با توجه به اینکه اراضی کشاورزی با آتش خونه شده دیگه مسیرش هم بسته شده. بسیار عالی. بله. و پشت سرمون آقای رحیمیان اینجا هم که سفره‌خانه است، سفره‌خانه سنتی روز ها و برگرفته از یه همون قدیمی بوده. همون قلعه بوده که حالا انشالله مراحل بازسازی و احیاش داره انجام میشه که دوباره تبدیل شه به حمام الان من خوندم دوره صفویه است. بله بله صفویه است. گفتم دیگه 400 500 سال بود خدمت داشته باشه. اینجا حالا طبق روایتی که شده 3 تا خواهر بودن که یکی حمام رو اینجا تأسیس میکنه، یکی آب انبار و یکی هم مسجد. هر خواهر یک. این خانمی که این حمام رو تأسیس میکنه زمانی که بخواد افتتاح بکنه با توجه به اینکه ازدواج هم نکرده بوده به عنوان جشن عروسی خودش حوض به حساب رختکن حمام رو پر از نقل میکنه. خب قدیم برای پذیرایی تو عروسی و پخش میکنه بین مردم و به عنوان جشن عروسی خودش این حمام افتتاح میشه. البته خدمت عرض کردم نودش هم در اصل 2 تا قسمت اصلی بوده به نام علیا و سفلا که تا به حساب دوره صفوی این محله بنیانگذاری میشه و این حمام و مسجد و آب انبار هم در همون زمان برای این محله طراحی میشه. بسیار عالی. خب ببین ما یه بحثی که داریم، یکی گردشگری تاریخی که گفتیم بریم بله. در خدمتتون باشیم، یکی صنایع دستی بود که بله. این هم انشالله بتونیم در خدمت. خب بس چندین جا هماهنگ کردیم میریم با هم بله. بریم. خسته نباشید. سلامت باشید آقا. زنده باشید. ما الان توی حموم صفویه. آره ندوشین هستیم و این صبحانه سنتی که آقای رحیمیان زحمت کرد. اسمش چیه آقای رسول؟ این تخم و قرمه بهش میگن. تخم و خالی نیست. یکی از صبحانه‌های سنتی اینجا. بریم. سلام علیکم. احوال شما؟ حال شما خوبه؟ شما ببخشید نه وقت سلام پیش سلام دارم. شما ببخشید سلام برسونید. خداحافظ. تردد از این کوچه‌های تنگ و باریک به حال یه سری احترامات خاص خودش هم داره دیگه. مثلا ما ایرانی‌ها الان که میریم به سمت کاربافی سبد بافی ببخشید. بله سبد بافی خانم محسنی هستن که از خیلی این شغل نسب ایشون رسیده که انجام میدن. بیشتر هم با ترکیب انار و ترکیب بادام کویی انجام میدن. پسرشون هم همین کارو داره انجام میدن. آفرین بسیار عالی. آره بخوام یه دوباره مختصر آدرس کوتاهی از منطقه بدیم. ندوشن در کجای ایران قرار گرفته؟ ببینید ندوشن یک جورایی تقریبا میشه بگه مرکز جغرافیای ایران، در مرکزی ترین نقطه ایران واقع شده که از مسیرهای مختلفی قابل دسترسی هست. بله. یه مسیر داره از یزد به ندوشن داره به 75 کیلومتر، میبود به ندوشن 50 کیلومتر، اغدا به ندوشن 60 کیلومتر، ورزن اصفهان به ندوشن 90 کیلومتر. یکی جاده داریم، جاده البته خاکی هست این 2 تا جاده که الان بهتون میگم. یکی میره شهرضا یا قم اصفهان به طول 180 کیلومتر و یکی جاده آباد فارس 170 کیلومتر. یکی جاده خاکی داریم به شهر ابرکو 90 کیلومتر و یکی جاده آسفالت داریم 120 کیلومتر. پس این
در قدیم در واقع یکی از شاهراهای اصلی بله تقریبا مرکز راهداری بود. مرکز راهداری تقریبا میشه بگی اینجا بوده. یه جوری راه های مختلف به شهرهای مختلف و ایالت های مختلفی داشته. سلام. آقا رضا خوبی؟ چه رضا؟ سلام علیکم. یالا ببر سلام علیکم. احوال شما؟ حال شما خوبه؟ خدا قوت. سلامتین انشالله. به به به. یالا دارم ثبت میبافم. سبت میبافی. بله ثبت و میبافم. اون چوبا از چوب چیه؟ یا انار. چوب اناره آره؟ بله. شاخهای اناره. این الان که داری میبافی سبت میشه. این هرچی بخی بکنی. هرچی مثلا اینم حالا دارم ببافم. ثبت میشه ثبت کوچیک میشه که مثلا ظرف و استکان و آب همه چی آب کش داره. آها. ثبت بزرگم میشه که مثلا دام ولی دام چیزی میزنن توش. حالا اگه انار بکنم توش. کوچیکم میشه نون بندم میشه که به اصطلاح انار میکنیم توش، نون بنده میکنیم، ثبت اینجا ظرف میلیم توش، گاز میکنیم، کاش میچینن توش. ما هرچی لازمش داره بهشون میبافیم. اینا بلورت اینا مال به من درست خبلی چند سال این کار انجام میدی؟ ما حالا مادرم قسم کاسبش بوده. الان به پسرتون هم یاد دادید ماشاءالله. آره به پسرتون هم یاد دادید. بله سید احمدو دختراش همشون اینجوری میبافن. آفرین. اینجوری میبافن. اینجوریش حالا ما ترکش نداریم میبافیم. درود بر شما که این سنت رو زنده نگه داشتی، بعد به بچه‌هات یاد دادی که ادامه بدن. حالا ببینید اینا خب یک موقعی هگه لازم داره کسی. اینا می‌رفتن قدیم می‌رفتن بیابونا زغال می‌سوزوندن، اینا با اینا تو چا زغال در می‌کردن. اینا کارشون مطالعه کار قدیم اینا. همه تو خیلیه ولی چی دارن. ولی یک خودش یک کار فرمی برشون حساب میشه دو چیزی کنه. دیگه جمعه دوباره بیام بهشون ببرم. چیز نشون شوالاش اینجا جاش طرف در پیش میگشته. خونش ما بو. زنگش مازه. تشکر میکنم. خدا سلامت. مادر من خداحافظ شما. خدا نگهدارش. تشکر میکنم. دست شما درد نکنه. خواهش می‌کنم. زحمت کشید. رسول جون کجا میریم؟ خب الان بریم پشم ریسی و پشبافی. خب بله بفرمایید. پشم ریسی که یکی از هنرهای صنایع دستی نودوش هم بوده قبلا ریسندگی که کار همین گله داره و چوپونای خب من همین می‌خواستم بپرسم بس طبیعتا اینجا دامداری خوبی باید داشته. بله مرتداری و دامداری خیلی خوبی هم داره با توجه به حالا شرایط جغرافیایی که داره اینجا. یا الله بفرمایید. یا الله اومدیم برای آقای عباس جعفری. یالله. سلام علیکم. سلام احوال شما. احوال شما. جعفری حال شما خوبه؟ گله داره قدیمو. به به. سلام علیکم. خوبی داشت خانم حال شما خوبه؟ چای اومده کن چای اومده کن. دست شما در نکنه. یه ما دستون درد میکنه پاونم درد میکنه.
آقای جعفر بله این به این کار چی میگن؟ این ما میرسیم جاکت میکنیم آبی کار هستیم و الان شما از پشم دارین نخ میریسید درسته؟ بله بله اثبات نه چجوری انجامش بدین؟ نه. پشم هم همینجا تولید میشه دیگه درسته؟ بله گوشتن همین حالا جلوتر را بچه افشاری که گله نمیکردن پشمش همه سفید بود حالا پشم بوره دو سیاه دو زرد دو پشم سفید خیلی کمه رنگ گوسفند بوده دیگه دیگه رنگش میگرده برشون دنیا میا بورن و سیاهن و زردن و باز بور قشنگه پشم بور قشنگه الان شما تا اندازی که نخ تولید کنید این کار انجام میدید یا نه بعد کارهای دیگه هم انجام میدید؟ نه حالا کار دیگه هم انجام میدیم چه کاری مثلا؟ بافتنی هم در واقع بافتنی میکنیم بله ما میگیم پاکش پاکش برای پا میکنیم که پا یخ نکنه آره قشنگ گرم نگه میداره جلیقه‌ای که امروز بهش میگن سارافون تو چیز این طرح و نقش هم مال خودشونه و طرح بهش میگن گل نخودی درسته؟ بله طرح گل نخودی طرح گل نخودی بله اینجا میگن اینا میگن این حاصل نه مردم حاصل کار آقای بله عجب واسه جعفری خود سنگ میشه این هم نمونه به حساب همین نشون اون بده آشانم به به چقدر زیباست این هم نقل حالا هم مردم استفاده میشه هم زنون آقای جعفر الان این چی میبافین این میشه چی؟ اینا همین جاکت جاکت بعد یه جاکت اینطوری چند روز طول میکشه ببافین؟ چند ساعت در روز کار کنید مثلا آماده میشه؟ اینا هر توی یکی 20 رو 25 رو میشه 25 روز برای که این کله بود بکنن بعد 25 روز مثلا اون جلیقه این آماده این خود هم بهتر شده اونی که با آسین و با اون سفیده 25 اون که جاکت سفیده بود 25 روز طول میکشه بعد قیمتش مثلا چقدر میشه فرو 200 تومن 300 تومن موزشی نمیشه اصلا دیگه پشم کامل ببینید از لحاظ طبیعی هیچ گونه عوارضی هم نداره معلومه قشنگ گرمه ولی خوب سنگینه آقای جعفری خانومتون هم بلدن کارا رو کنن؟ نخیر من به چه پولی ندارم هیچ تاشون هم یاد نگرفتم خانومتون رو صدا میکنید بیاد این لحظه حال شما؟ خانومتون رو صدا میکنید بیاد؟ اشکال نداره؟ بیا کجا رفتی؟ ایسایی آشقالم میگه شما بلد نیستیم به من چرا؟ کمی بلدم یکم بلدی بعد جالبه من میخوام بدونم که چی شد یعنی به واسطه شغلتون که گله‌داری بود این کار انجام دادید وارد شدی بله بله درست باید همین باشه دیگه بله بله تو بیابونم قدیم همین کاسبی هم بگوست همین بوده یعنی و موقعی که گله داشت میچرخید و موقعی که کار بودید شما یعنی گله‌دار مشغولی بنابراین چون دنبال گله بیشتر آقایون میرفتن این کارم آقایون یاد گرفتن بسیار عالی باش خانم نمیخوای یاد بدی؟ حاج خانم خواهد یک کار جوانی یاد نگرفته بچینه حال دیگه تو جوانی یاد نگرفته الان دیگه دیر میشه قالی بافی بود سوالش بلدم گل بلدم قالی میبافی بسیار عالی ما 2000 تا بچه داریم هیچ تا یاد نگرفته یعنی خونه بودم مثلا تو بیابون میگفتم حالت خونه میگفتم الان قالی چیزی بافتین شما؟ اینجا هست؟ نه حالا نه بابا قدیم 50 سال پیشته چرا قالی بافی دیگه خوب نیست یا نه خودتون دیگه اعتبارم میگفتم وقتم که میگفتم برای تاجرها میگفتم هر وقت که میرفتیم میگفتیم که حساب کنیم میگفتم 50 تومن طلب داریم آره متاسفانه اونا میخورن فقط همش هم همینه اصلا تو کشاورزی توی
چیز واسطه داره میخوره آقای جعفری. یعنی هر کاری همین دام داری، بنده خدا چوب موزه میده، خرج میده، جو میده، آداق میده. منفعه شیر شما 3-5 لیتر کی میخوره؟ اون فروشنده. به به شایی اونا قیمتش چنده؟ جا نه. چطور؟ خورده فکر کنم سایز بندی نداره، نه همین یه دونه است، درسته؟ انشالله که سلامت باشید. سلامت شما. الان گله‌داری هم میکنید دیگه؟ نه دیگه میگم خب مثلا داشتم این آزاق این 2 ساله گرو نشو، جو کیلو 5 تومن رسی به 20 تومن 15 تومن. یونجه ماشین میده خالی میکردی 150 تومن 200 تومن شو، حالا کیلو 24 تومنه دیگه نمیشه گوسه نگه داری. خب ببخشید یالا بفرمایید. احوال شما؟ خوب هستین اشوال؟ حال شما خوبه؟ خیلی خوش سلامتی انشالله. بفرمایید. خیلی خوش آمدید. درود بر شما. بفرمایید. این الان در تازه شروع کردم که این دورش که دورت که میدوزم این میگن 2 گشت و 3 گشتش. بله. 2 گشت و 3 گشت این گیوه. این کار گیوه چینی. گیوه چینی؟ بله این گیوه چینیه. پوست گوسفنده اینجور کردم. جالبه. او تخت چینه. بعد همطوری نگاه دار مادر این ور و اون ور چیه؟ چوبه یا چرمه چیه؟ نه اینا چرمه. چرمه. بله اینا چرمه. آها این بس خودش تخصص جدایی بود. بله. بهش میگفتن تخت کش. بله این تخت کشی سوا بوده که همه پیرمردای قدیم تخت کش بودن. قدیم کارشون این گیوه چینی بوده، کار بافی بوده. این حالا یعنی تموم شده. بعد این آقایون دیدی آقایون این همشون پاشون بو میده. از این کفشای پلاستیکی که چرمی پوشن، ولی این پا بو نمیگیره تو اینا. این نخ ایمونی پارچه جوله پارچه. بله پارچه نخیه، پارچه پلاستیک هم مثلا نمیشد که ببری تخت که بکشن پلاستیک اینا. باشه حتما منو جنسش نخ باشه. گیوه کوچیک هم برای بچه‌هام دوختین، درسته رنگی. این ببینی من مثلا در اینجا دیگه دیدم بیکارم و برای سرگرمی اینو تخت که چیشی بوده، ببینی این جنس پلاستیکه. کوتال بچه بوده بله. دورش چیندم و اینو برداشتم یادآوری چیندم. بعد قشنگه برای بچه‌ها دوختن و برای بله سر کوچه میشستن دور همو گیبه میچیندن. بله یکی خانوما میشستن سر کوچه فقط سر کوچه میشستن تابستونا البته. شعری هم میخوندن با این یا نه؟ حالا شعر مثلا آخه شعری چیزی هم میخوندن دور هم بودم مثلا شعر. حالا مثلا من شعرش خوب چیزی بخونم من هرچی اگه راحت نیستی که نه. نگاه از خط راه کن اومدم من، برو روبون نگاه کن اومدم من، برو نظرای کردی رای الله، برو نظرت ادا کن اومدم من. یار اومده دیگه، برو نظرت ادا کن. بله دیگه بگید برای کی شعر می‌فرستید؟ برای شوهرم که سربازی بود خدمت میکه. نوشته بودم زردم ز فراق و زعفرونم ز فراق، همچون گل سرخ به موج خونم ز فراق. هر که گوید که درد فراق آسونه، کافر نکشد که درد بی درموند. یعنی همسرتون سربازی بود، شما ازدواج کردین ایشون خدمت سربازی بود و راه برام براش نامه می‌نوشتی؟ آره راه برام نامه براش می‌نوشتم که پیش چرا میگفت آخر کار نداره برو پای مینویس نامه برفرست. حق من برای اون نامه 2 تا 3 تا من می‌فرستم که اون 1 تا نامش برای من برسه. نامه ها رو معمولا با چه چیزی شروع می‌کردی؟ با شعر شروع می‌کردی؟ شعر بله می‌نوشتم. اول سلام مثلا ایناش می‌نوشتم. شعرش خودم بلد نبودم. زردشتی ها اونجا معلم بودم برام می‌نوشتم. اونم دوباره شعر بره من می‌نوشتم. ای بادام سفید که سر در آورده ز پوست، عالم خبرت که من تو را دارم و دوست. به به. می‌نوشتم. بعد اینقدر نوشتین شعرها رو حفظ کردین؟ شعرش حالا یا خودش یادم وقتی حالا الان که
مثلا حالا خدا بیامرز شده 15 سال عمرش پیش ما داده. ای بابا خدا رحمتشون کنه. وقتی که خود میافتم و تنها میشم و مثلا تو آشپزخونه از سرگرمی هستم اونا این شعر دلتنگی ها میخونم یادا بهش میکنم. من نمیدونستم همسرتون بس فوت بله کردن. 15 ساله که فوت خدا رحمتشون کنه. روشون بله. شاد باشه. سلامت باشی، زنده باشی. خب این الان از کجا داریم رد میشیم؟ چقدر زیباست اینجا. خب الان این سمتی که داره میریم به سمت محل آفتاب رو و یه خونه قدیمی هست که مال یه معمار معروف منطقه ندوشن میده به اسم ملا ابوالهادی. بله. که این خونه نقش و شعر نوشته خیلی قشنگی داره که بریم با هم بازدید کنیم. بعد چقدر قدمتش چقدره؟ خدمتش تقریبا قاجاری است. درست داری بابی؟ این معمار بله دوره ناصرالدین شاه قاجار معمار حسینی ساز بوده و یکی از معمار برجسته منطقه بوده که سال کارهای ساختار زیادی از این هم مونده و 7 حسینی ازش مونده که هر 7 مورد هم به ثبت آثار ملی رسید. خسته نباشید. خسته نباشید. سلام علیکم. این یه نوع ثاباته دیگه درسته؟ بله دیگه اینجا ثاباته که معروف به ثابات پردوگ یا فرداب. بله. آقای بابایی ما بخوایم یه تاریخی تعریف کنیم از ندوشن، تاریخی حالا که چه تاریخ مکتوبه چه تاریخی که سینه به سینه گشته، به قدمت خود ندوشن چقدر میشه؟ حالا ببینید ما آثاری که الان دیگه نداریم تقریبا حالا قرن هشتم حکام حساب آل مظفر یزد اینجا رو مجددا بازسازی میکنن که قدیمی ترین اثری که فعلا موجود هست قرن هشتمه، ولی منبر مسجد جامع ما مربوط به حساب قرن ششمه. یه سری سازهایی هم قبلا اینجا پیدا شده بود که حکایت از قبل از اسلام داره تا دوره ساسانی. و چیزی که ما داریم از این بیشتر تقریبا میتونیم بگیم ساسانی. اسم دکتر اسلامی ندوشن میاد. بله. بعد ایشون اهل ندوشن بودن دیگه. بله دکتر اسلامی حساب اصلا تو ندوشن متولد شده. بچه ندوشن پدرش پدر بزرگش همشون اینجا به حال بودن و زندگی کردن و دکتر اسلامی هم تا دوم ابتدایی تو همین ندوشن تو مدرسه ناصر خسرو ندوشن تحصیل کردن. بله. بفرمایید. برج و باروی ندوشن دروازه تمام اینها برمیگردن خدمتتون که عرض کنم دوره اواخر دوره صفویه که حساب سلاح گرم وارد جنگ ها میشه، اینا دیگه مجبور میشن حصار کشی بکنن و برج و بارو بسازن که بتونن از شهرشون محافظت بکنن. یکی از اینجا الان همین دروازه ها این دروازه سنگی هست و معروف به دروازه سنگی و برج که این برج هم به هر حال جزو استحکامات دفاعی شهر ندوشن بوده. این الان یک برج نگهبانیه که بله اون سوراخ‌ها فکر کنم خاطر همون سلاحی گرم که استفاده تفنگ و بله بالا تیرکش هست. حالا یه سریش که تزیینات هست اگر که دقت بفرمایید فضای پر خالی به صورت تزییناتی که روی گذاشتن، ولی بالا حالت به حساب حفره‌های به حساب دیدبانی هست و تیرکشایی هست که به حساب برای از شلیک تیر ازش استفاده می‌کردن. بسیار و این دیوارها هم دقیقاً هم بله در این فابریک خودشه دیگه به قول معروف این اصل خود برج سنگی و دروازه سنگی هست. کلا اینجا 9 تا محله بوده، 9 تا دروازه داشته، دروازه ورودی و خروجی، 17 تا برج و برجک هم کار حفاظت ندوشن رو انجام میدن. بسیار یه غلط از ورودی در که این در چوبی خیلی قدیمیه. به به به. آقای سلمانی بفهم. آقای سلمانی یا الله بفهم. سلام علیکم. اول شما خوبی؟ آقا ما مزاحمت شده امروز. سلام علیکم. احوال شما خوبی؟ سلامتی انشالله. قربون شما انشالله که همیشه بالا باشی. اینجا خونه های سلمانی ها یه بالا خونه این قسمت هست که این بالا خونه مربوط بوده به خونه
حاج ابوالهادی یا مولا ابوالهادی که معمار عصر قاجار بوده و حسینیه ساز بوده که این بخش رو آقای سلمانی تملک کردن و انداختن جزو خونه‌شون که خدا خیرشون دادن. این حفظ شد، بقیه‌اش متاسفانه بقیه خونه حاج ابوالهادی تخریب شد. این خونه حاج مولا هادی حاج ابوالهادی معمار حسینیه ساز. آره. این اون قسمت خونه حاج ابوالهادی بوده. اینجا بالا خونه بوده که جزء به حساب خونه بوده و این هم الان پنجره. پنجره چقدر زیباست. آیه رحیمیان قفل اینا کلیدش بیارید. بافتم میتونه خواستید بگیرید اینجا. بله قشنگه. بله باز شد در باز. بردم. آها. این جلو نوره هم اگه نباشی بهتر خیلی. عجب معماری. این چیه این؟ پیش بخاری شومینه. این این البته طرح شومینه هست. این شومینه است. شومینه اصل اینه. آره بعد نه این روش یعنی سنگه؟ نه گچبریه این. گچبریه ها؟ بله گچبریه این. این به حساب اتاق خاص خود معمار بوده که طراحی کرده برای خودشو. حالا تو اوقات بیکاریش اینجا حالا. یعنی این اتاق شخصی خود معمار درویش مسلک بوده. بله. آره. و چه گچبریه؟ بله. زیبایی انجام داده. خیلی هنر صرف این مجموع شده. شعری هم که اینجا آنان که خاک را به نظر کیمیا کنند، اون طرف نوشته آیا بود که گوشه چشمی به ما کنند. به عارفی بودن برای خودشون. بله درویش مسلک و عارف بوده. حالا به هر حال ایشون بابایی فرمودین که توی دوره قاجاریه. بله 1290 1300 قمری تقریبا ایشون از دنیا رفتن. و این تاقچه ها و این این الان یه رنگ خاصی داره. رنگ زدن یا رنگش از قبل؟ نه زیرش رنگ اخرایی هست که ما همونجا معدن گل اخرا هم همینجا داریم. بله. زیر این حالا زمیناش تقریبا می‌خواسته اخرایی بکنه، حالا احتمالاً دود گرفته روش که ولی بله گل اخرا هست. ببین این نقشا رو شاهکاره. چه اتاق دلی هم داشته برای خودش. بله دیگه این حالت میگم عارف بوده بیشتر. ایشون 7 حسینی میسازه. یکی 40 دختران ناین، یکی تو حوزه شهرستان تفت و مابقی هم اینجا. خودش هم پیش بینی میکنه حسینی 7 ما نمیتونه تمام بکنه. و همین اتفاق میفته. تو مزرعه نو عقدا آخرین حسینیه بوده که قسمت پوشش بیرونی گنبدش نتونسته تمام کنه و همچنان هم هست. بله. تخت کشی میکردید؟ بله. بله. گذاشتید کنار دیگه ها؟ بله همون وسیلش هم داریم تهشت. چرا گذاشتی؟ مشتری نیست درسته؟ بله. مشتری نیست دیگه براش. نه ما تخت میکشیدیم، دو تا مشتری میادم بخریدم میرفتم. بله. گیوه میکردیم میبردم یاز گیوه میرفختیم و هرچی بخواستیم میسوندیم میومدیم. جنس میگرفتین میومدید؟ جنس میگرفتیم میومدیم. خدا خیرتون بده. سلامتتون باشه. همین اتاق هم خودش زیباست. بله. اتاق بالانشین هم بوده. حالا می‌بینی همین که من خدا بیامرزم بچه‌اش خیلی همین این یادش آقای بچه‌ها خداحافظ خداحافظ.
تیجی این الان فکر کنم دالون میشه یا اینم دربنده. دربند. دربنده، بله دربنده و عرضم خدمتش هم صفوی اگر که دقت بفرمایید. بله به یه جای معماری صفوی هست که حالا چند تا در خونه تو این مجموعه دربند باز میشه. سخت چه زیبا درست کردن ها. این کتیبه با دسته فکر کنم درسته؟ بله گچ بوده دست الله جل جلاله. میبینم که اون تای سازه این منار جمهور میشه؟ بله این منار جمعون مسجد جامع نودوشن است که به حساب از لحاظ سازه‌ای بیشتر به معماری تیموری میخوره، در حالی که خود مسجد قرن هشتمیه و تقریبا یه قرن بیشتر با خود مسجد چیز داره، تفاوت قدمت داره، یعنی که جدیدتر نسبت به مسجد. جدیدتره به مسجد. بله سازه که بعدا به مسجد الحاق شده. بله. این منار جمعون هم به هر حال شیوه ساخت جوریه که تو زمان حالا زلزله یا بادهای شدیدی که معمولا توی منطقه میاد ارتعاشاتی از خودش به حساب بروز میده برای اینکه تخریب نشه و این سازه به هر حال سازه خاصه، تقریبا برای موقعیت جغرافی منطقه با توجه به زمین شناسی که بوده این رو ساختن و به عنوان منار جنبان هم معروف است. اصفهان نسبتا جدیدتر، خرانق نسبتا جدیدتر از این دو تا از این منار است. این الان قدمتش بیشتر از همشونه. بله این تیموری است، تقریبا قدیمی ترین تقریبا با مسجد دو منار طبس که خدمت عرض کردم تو زلزله 57 تخریب شد، تقریبا میشه گفت حالا بیشتر به هم. بله بفرمایید. خود مسجد هم گفتین قرن 8. مسجد قرن 8 بله. بله این حسینی که الان میبینید. خب این بله این الان حسینی هست. این حسینی هست و حالا میدونگاهی هم بوده از قدیم، بعد تبدیل شده به حسینی تو دوره صفویه. اونجا یه کاروانسرا بود که متاسفانه تخریب شد. این حسینی که خونه حاج ابوالهادی که رفتیم یکی از حسینی که ساخته اینه که حالا بعداً میریم میبینیم. بله اون معماری که رفتیم بله اتاقش دیدیم. این حسینی رو تو قرن این مجموعه حسینی سرباز مال دوره صفویه، این مربوط میشه به دوره قاجار که خدا بیامرز حاج ابوالهادی اونو ساخت. اینجا در واقع ما داریم حسینیه نداشتیم این بنفشه. خب این حسینیه که گفتیم معمار معروف درست کرده بود. بله این حسینی هست و این هشتی حسینی هم هست. آقا این هشتی ورودی هست. این نقش و نگاران مال خودشه؟ بله معروف خود این هست. حتی قاله باشم تا چند سال پیش بوده که متاسفانه از بین بردن. قاله شیر و قاله بگیریه که عجب چیزی درست کرده. یکی از 7 حسینیه که معمار ساخته یکی شیره. چقدر زیبا کار کرده. این ورودی بود، این خود حسینی هست. بله خود حسینی. اون هشتی او کفش کنه حسینی و این هم اصل خود حسینیه که این حسینی هم کار هم بله مرحوم حاج ابوالهادی است. بله این پوشش بالا قسمت کلاه فرنگیش 2 پوشه، یعنی این پوشی که الان میبینید سقفی که اینجا الان میبینید کاروانی گچی داره، یه سقف بالاتر از اون است که بین اون یه فضای خالی هست که به عنوان یه به قول سنگر و یه محل استقرار نظامی ازش استفاده میشه. بسیار عالی. ولی اون ورودی چرا اینقدر زیبا بود؟ هشتی ها یه معماری خاصی. بله خیلی هنرمندانه درست کرده بود. به به. هشتی. ما الان کنار منار جنبان مسجد جامع نودوشن که تو ضلع جنوبی یا قبله مسجد کار رفته به حساب اجرا شده. این منار جنبان هم به هر حال حالا با توجه به شرایط خاصی که داره و تکانه و ارتعاشات خاص داره تو زمانهای حالا
زمین لرزه یا بادهای خیلی شدید معروف شده به حساب این منار به منار جنبو. علتش تا حالا خودتون بررسی کردین که این والا معمارای معماریش قدیمی یه صحبتی که بود الان بناهای قدیمی میگفتن که اونم سینه به سینه نقل شده بود که این سازه اصلی این تو مرکزش رشته‌ای از لیف خرما است، تنابایی از اینا کشیده شده و به حساب با چوب اسکلت بندی شده و نهایتاً آجر کار شده و رفته بالا و این حالا هست چی هست و نیست تو مرکز هسته مرکزی اون است این که چوبا چی الان وسط اینجا یه همین چوبیه؟ چوبا جزء اسکلت های خود به حساب همین منار هست. آها این چوبه در بله بله یعنی این چوب رفته از تا اون ور بله دیگه این چوب از این طرف به حساب منار تا اون طرف هست تو به اون چیز به حساب قطر این رد شده و مرکز اونم متصل میشه به حالا رشته خرما مرکزی به حساب از لیف خرما درست شده مرکز اون. بسیار. بریم داخل ببینیم. بریم داخل ببینیم. چقدر قشنگه اینجا. خب این منار جنبونه، داریم میریم بالا. ندوشن مرکز جغرافیایی ایران. ایران. خب الان میخوایم منار جنبون رو تکون بدیم. این بر وایسا. خب یه تکون ریزی میخوره. آره وایسا من کم زوم کنم بهش. بازم وایسا برو قشنگ تکون میخوره. آره اوه قشنگ تکون میخوره. عالی بود.